سلام، به کانال خوشرنگ خوش اومدین. در این ویدیو میخواییم به عالیقاپوی اصفهان بپردازیم. از مشخصات کلی عالیقاپو به این موارد میتوان اشاره کرد. تاریخ بنا صفوی است. در سال 923 قمری شروع ساخت آن. آغاز حکومت صفوی از زمان حکومت شاه طهماسب، ولی در دوره شاه عباس صفوی اول تغییرات اساسی صورت گرفت. کاخ در کشور ایران است و در استان اصفهان. نامهای دیگری چون آلاقاپی دارد. دیرینگی آن و دوره ساخت کاخ دوره صفوی است. سبک معماری صفوی. تاریخ افتتاح 1597. تعداد طبقات 6 طبقه. بلندای کاخ 48 متر. ایوان بزرگ دارای 18 ستون بلند. در وسط ایوان حوض زیبای مرمر و مس که قرینه آن در تزئینات زیر سقف انعکاس یافته. همانطور که گفتیم میدان نقش جهان ابتدا خود باغی بوده و در دوران صفوی اول به یک مجموعه تاریخی تبدیل شده است. میدان در مرکز استان اصفهان است و از خیابان سپه و حافظ میتوان به آن دسترسی پیدا کرد. مساحت میدان نقش جهان. طول این میدان مستطیلی 520 و عرض آن 158 متر است. میدان در دوره صفوی توسط شاه عباس صفوی اول بنا شده است. زمانی که شاه صفوی اول پایتخت را از قزوین به اصفهان منتقل کرد، وی میدان را از میدان عتیق که توسط یهودیان ساخته شده بود ادامه داد و این گونه بود که این میدان را به نام میدان شاه که منظور همان میدان شاه عباس صفوی بود نامیدند. وی تصمیم گرفت که کاخی را برای اقامت خود در میدان بنا سازد که این سه ترکیب در آن به گرد آیند: سیاست، عبادت و تجارت. البته ورزش‌های نظیر چوگان و مسابقات تیر و کمان در حرکت با اسب در آن میدان انجام می‌شد. شاه در ایوان این کاخ نظاره‌گر این مسابقات و ورزش‌ها بوده. زمانی که وارد میدان نقش جهان می‌شویم، در ضلع غربی در روبروی مسجد شیخ لطف‌الله بنایی 6 طبقه با ایوانی زیبا و شکوهمند روبرو می‌شویم که 36 متر دارد. این بنا نقش دروازه مرکزی قصرهایی را داشته که میدان نقش جهان به مجموعه ساختمان‌های دولتخانه، عمارت رکیبخانه، جبه‌خانه، تالار تیموری، تالار سرپوشیده و کاخ 40 ستون اصفهان متصل می‌کرد را داشت. درباره تاریخ این بنا تاریخی دقیق و مستندی وجود ندارد، اما برخی تاریخ شناسان آن را به دوره تیموری نسبت می‌دهند که البته با بررسی‌هایی که هیئت ایتالیایی تحت نظارت یونسکو در عالیقاپو انجام داده‌اند مشخص شده که کلیه عناصر به کار رفته در این بنا گویای هنر و معماری عصر صفوی است. ساخت عالیقاپو در 5 مرحله و در مدت 70 تا 100 سال صورت گرفته. از زمان شاه عباس اول تا شاه سلطان حسین آخرین پادشاه صفوی ادامه پیدا کرد.
علت نام عالیقاپو این است که در ابتدا استانبول کنونی که مسیحیان آن را در ترکیه بنا کردند و بعدها دولت عثمانی آن را تصرف کرد و نام این بنا را عالیقاپو گذاشت. آنها ترک زبان بودند. قاپی در زبان آنها عظمت و زیبایی را تداعی می‌کرد که این نام را برای کاخ برگزیدند. نام عالیقاپو اقتباسی است از بنایی که توضیح داده شد. شاه عباس صفوی که مؤسس سلسله صفوی نیز اردبیلی و ترک زبان بود، برای نشان دادن اقتدار خود و هنر ایرانیان کاخی را به این نام در میدان نقش جهان که البته بسیار بسیار پرشکوه‌تر و با عظمت‌تر بود ساخت. نام آن را عالیقاپو که باز هم داستان شنیدنی برای برگزیده شدن این نام برای عالیقاپو وجود دارد و در ادامه به آن می‌پردازیم بنا کرد. عالیقاپو در زمان حکومت ترک زبانان بنا شده، حکومتی که در آن نام سربازان یا قشون نیز ترک زبان بودند. از واژه ترکی قرقویانلو که واژه ترکی مرکب از قر قیولو به معنی گوسفندان سیاه است و به لهجه محلی قر قویانلو را قاراقویونلو هم تلفظ می کردند. قاپو یا قاپی در زبان ترکی به معنی در و آلا به معنی رنگارنگ می باشد. اسناد معتبری که در صحت نام عالیقاپو می توان به آن رجوع نمود، کتاب خلسه اعتمادالسلطنه صفوی صفحه 229، سفرنامه خسرو ناصرالدین شاه صفحه 98 و سفرنامه سوم فرنگ ناصرالدین شاه صفحه 48 که با قطعیت نام عالیقاپو در آن آمده است وجود دارد. صفت عالی که به این بنا نهادند مطالب زیادی در موردش آمده که مهمترین آن علاقه و ارادت شاه صفوی اول که شیعه بود و در آن از کلمه علی عالی را گرفت و این بنا را عالیقاپو نامید. همانطور که گفتیم شاه عباس صفوی اول ارادت خاصی به امام اول حضرت علی علیه السلام داشتند. وی دربی را از رواق نجف در ورودی امارت قرار داد و از آن پس امارت به درب عالی یا درب مقدس نیز معروف شد، طوری که شب‌های 21 ماه رمضان و در ایامی خاص تا دهه 40 مردم به داخل کاخ می رفتند و نذورات خود را همچون پختن آش رشته و کاچی ادا می کردند که این عامل باعث سیاه شدن نقوش کاخ شد و تا کنون نیز می توان نظاره‌گر آن بود. از سال 40 به بعد میراث فرهنگی توسط آقای دکتر هنرفر مانع این کار شدند و با پیگیری ایشان این بنا وارد لیست میراث فرهنگی گردید و گچکاری‌های آن را که درباره این موضوع به صورت مفصل در ویدیوهای بعدی صحبت خواهیم کرد مرمت نمودند. آنچه که باعث شد عالیقاپو در زمره آثار باشکوه و بسیار نفیس عصر صفوی قرار گیرد، آثاری چون مینیاتورهایی که هنر استاد رضا عباسی است و همچنین گچ‌بری‌های آخرین طبقه کاخ است.
کاخ دارای معماری حیرت انگیز و دیدنی است. از سمت میدان یعنی ضلع شرقی 2 طبقه و از 2 طرف 3 طبقه و از پشت عمارت این بنا 5 طبقه به نظر می رسد. طبقه 5 شبیه یک نیم خط است که چندان به چشم نمی آید. ساخت منبع آب در بخش شمالی و راه پله ها در بخش جنوب باعث شد تا تعداد طبقات را متفاوت تر ببینیم. با این حال اگر طبقه اول را به عنوان اولین طبقه در نظر بگیریم، کل عمارت 6 طبقه است. ابتدا ستون‌های اصلی و بعد طبقات اصلی و مراحل ساخت فوقانی کاخ، سپس پله‌ها، روند ساخت عالی‌قاپو بوده. آستانه این کاخ از جنس مرمر و درگاهی برای ورود عابرانی بود که بدون اجازه شرفیاب به حضور شاه می شدند. آنها در آستانه کاخ می ایستادند و زمین را به نشان احترام می بوسیدند که خود شاه نیز از این عمل مستثنا نبود. پله‌های کاخ به صورت گرد بوده و کتیبه هایی روی آنها نگاشته شده که شیب تندی نیز دارند. این کاخ در حال حاضر دارای 3 دستگاه پله شامل 2 دستگاه پله مارپیچ به صورت قرینه در قسمت غربی ساختمان و 1 دستگاه پله به صورت پلکانی به شکل چند پله و اتاقهای بین راه به صورت زیگزاگی معروف به پله‌های شاهی که به منظور تشریفات ساخته شدند. زیر پله‌ها نوری گذاشته شده است که نور آنها به روی دیوار مجاورش می‌خورد که اگر کسی یا سربازی در حال بالا آمدن از پله‌ها بود نمی‌توانست با خود سپر هم کند، چون طراحی پله‌ها این گونه بودند. قشون شاه متوجه می‌شدند و در حال آماده باش می‌شدند. از تزیینات عالی‌قاپو می‌توان به تزیینات داخلی و خارجی اشاره نمود. تزیینات خارجی به وسیله آجر که در لچک‌ها، قسمت‌های هلالی در بالای هر ورودی، به وسیله کاشی 7 رنگ و تزیینات و خطوط اسلیمی میباشد و تزیینات داخلی به وسیله نقوش زیبای گل و بته و شکارگاه و حیوانات و پرندگان بر روی گچ، لایه چینی و پشته‌بری یا مینیاتورهای تصویر ایرانی به سبک نقاشی‌های رضا عباسی بود و تزیینات خارجی به دست نقاشان اروپایی که در زمان شاه سلیمان در دربار صفوی حضور داشتند به سبک نقاشی اروپایی توسط نقاشان معروفی مانند آنژل وود کار شد. ستون‌های کاخ اینگونه که در حال حاضر هستند نبودند. در زمان پسر شاه صفی که شاه عباس دوم بود، ستون‌ها با آینه که اولین بار به اصفهان آورده شد تزیین گردیدند که با آینه‌ها کاخ جلوه‌ای بسیار بسیار درخشان به خود گرفت. شاه عباس به 2 معمار و بنا به نام استاد محمد رضا ابن استاد حسین اصفهانی و علی اکبر اصفهانی دستور ساخت این بنا را داد. از نام شیخ بهایی غافل نشویم که علاوه بر زحمات وی کانالی توسط او در میدان ایجاد شد که بعدها با چرخ
آب را به بالای کاخ می برد و در حوضی که در کاخ به جنس مرمر و مس است به صورت فواره به بالا می برده. و باز هم شاه عباس صفوی اول به موسیقی ایران خیلی اهمیت میداد که یکی از آثار خاص در این عمارت که در طبقه سوم کاخ که قسمت زیرینش اتاقی است خیره کننده به نام اتاق صوت یا اتاق موسیقی که تماماً از حفره‌هایی کوزه شکل بوده، وجود کوزه‌هایی با دیوارهای بسیار بسیار نازک و شکننده نیز در آن قرار داشت. در آن زمان زنانی برای نواختن موسیقی به حرمسرا می آمدند که به آنها رامشگران می گفتند که حتی تصویر آنها در کاخ 40 ستون نیز وجود دارد. وقتی موسیقی را می نواختند طراحی اتاق و حفره‌های درون اتاق و کوزه‌های بسیار شکننده باعث انعکاس طبیعی صدای موسیقی و تار می‌گردید. در زمان شاه عباس دوم ایوان ستوندار به عالیقاپو اضافه شد. در مرحله دوم ساخت ایوان ساخته شد. در طبقه فوقانی یک ردیف ایوان به طرف میدان ایجاد شد که شکل ساختمان را تغییر داد. طاق‌نمای اطراف میدان 2 طبقه شد و طبقات سوم و چهارم و نیم طبقه پنجم به کار انجامید. بعد از شاه عباس دوم شاه سلطان حسین که ایشان شاه متواضع و آرامی بودند و به خواسته خودشان به وی ملا حسین نیز می گفتند، در عمران و آبادانی نیز نقش داشتند. در دوران قاجار ناصرالدین شاه دستور به کاشیکاری از نوع قاجار گویا در بالای عالیقاپو به کار رفته و به اسم مرمت روی نقوش نستعلیق و مصور نقاشی قاجار کشیده شد و به عنوانی جایگزین گردید. در زمان قاجار که انتقال پایتخت از اصفهان به تهران شد، ظل‌السلطان مدتی از آن عمارت به عنوان محل سکونت و کار استفاده کرد و تغییراتی در سال 1274 را به زبان شعر در جبهه شرقی و سردر ورودی نگاشت. از اتفاقات ناگوار از سرگذشته عالیقاپو این بود که کاخ علاوه بر اتفاقات بدی که ظل‌السلطان با گچ آن را پوشانید به تحت استیلا بودن آن توسط افغانها نیز میتوان نام برد. ولی در هر حال به خاطر وجود عالیقاپوست که به اصفهان نصف جهان میگویند. در مورد مراحل ساخت عمارت که در 5 مرحله انجامیده و از ابتدا تا کنون در کل 70 تا 100 سال به طول انجامید تا عالیقاپوی کنونی شود. سال دقیق ساخت عالیقاپو همانطور که گفته شد در جایی و در کتیبه‌ای مستند نیست، اما شاه عباس اول در سال 973 خورشیدی دستور به ساخت کاخ را داد که در این دوران به نام‌هایی چون قصر دولتخانه یا دولتخانه مبارکه نقش جهان معروف شد. گفته می شود از سال 1973 تا 1977 هجری شمسی شاه کاخ را ساخت. طرح اولیه عمارت عالیقاپو یا کاخ عالیقاپو
مکعب مستطیل و بسیار ساده در ابعاد 20 در 19 و ارتفاع 13 متر بوده و بنا 2 طبقه و تا ارتفاع 6.5 متر پنجره‌ای نداشته. همانطور که گفتیم این عمارت به منظور ورودی مجموعه کاخهای صفوی ساخته شد که شامل کاخ، مطبخ، اصطبل شاهی، محل نگهبان و درمانگاه سلطنتی بود. در مرحله دوم طاق‌نماها به داخل میدان ساخت طبقات سوم و چهارم و نیم طبقه پنجم و 2 طبقه شدن ردیف طاق‌نماهای اطراف میدان به کار انجامید. در مرحله سوم در بالاترین نقطه عالیقاپو اتاقی ساخته شده که در آن از نوعی گچبری متفاوت استفاده شده. در مرحله چهارم ایوان اصلی ساخته شد که 7 متر جلوتر از راسته بازار بود. در مرحله پنجم ستون‌هایی برای ایوان در نظر گرفتند و روی آن را با سقف پوشاندند. علاوه بر تکمیل ایوان با کمک سیستم آبرسانی آب به طبقات به خصوص حوض 30 ایوان منتقل شد. عمارت عالیقاپوی اصفهان به عنوان یک نماد از هنر، تاریخ و زیبایی در قلب یا مرکز شهر تاریخی اصفهان قرار دارد. این عمارت نقشی برجسته و در حفظ و ارتقاء هویت تاریخ و فرهنگ هر روز بازدید کنندگان را به دنیایی از زیبایی و تاریخ گذشته دعوت می کند. اضافه می کنیم به مطالب: به غیر از عالیقاپوی اصفهان، کاخ عالیقاپوهای دیگری در جاهای دیگری نیز وجود دارد. کاخ عالیقاپو در خیابان سپه قزوین که متاسفانه از آن تنها یک سردر باقی مانده است. در اردبیل محله‌ای به نام عالیقاپو نیز وجود دارد که آرامگاه معروف شیخ صفی‌الدین اردبیلی است. امیدواریم که از مطالب لذت برده باشید. لطفاً با لایک و کامنت خود و سابسکرایب کردن کانال خوشرنگ ما رو حمایت کنید و ویدیوهای ما رو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. با انتقادات و پیشنهادات خود به بهبود و کیفیت ویدیوی دیگر خوشرنگ باشید.